گاهی بزرگترین اتفاق زندگی چیزی نیست که به دست می آوریم، بلکه چیزی است که از دست می دهیم. تمام عمر ما آموخته‌اند که داشتن یعنی خوشبختی. هرچه بیشتر داشته باشی موفق‌تری، پول بیشتر، اعتبار بیشتر، دانش و قدرت بیشتر. اما 800 سال پیش مردی در قونیه برخاست و سخنی گفت که همه این منطق را زیر سوال برد. او گفت: سپاس آن عدمی را که هست ما برو بود، ز عشق آن عدم آمد جهان جان به وجود. چرا باید از عدم سپاس گزار بود؟ اگر عدم را فقط به معنای نیستی بگیریم، این بیت عجیب و حتی هولناک به نظر می رسد. اما در سنت عرفانی عدم بیشتر به معنای نابودی خود حقیقی نیست، بلکه به معنای فرو ریختن آن هویتی است که از وابستگی‌ها، غرور، ترس‌ها و تصویر ذهنی ما از خود ساخته شده است. مولوی میگوید آنچه از میان رفت حقیقت انسان نبود، بلکه آن نقابی بود که سالها بر چهره داشت و درست وقتی این نقاب فرو افتاد، جهان دیگری در جان او متولد شد. سپس میگوید به هر کجا عدم آید وجود کم گردد، زهی عدم که چو آمد از او وجود فزود. در دنیای ما نیستی همیشه مساوی کم شدن است. اگر درختی قطع گردد جنگل کوچکتر می شود. اگر ستاره‌ای خاموش شود آسمان تاریکتر می شود. اما مولوی از جهانی دیگر سخن می گوید، جهانی که قانونش برعکس است. او می گوید گاهی آنچه باید کم شود خود من است. زیرا تا جام پر باشد آبی تازه در آن ریخته نمی شود. تا دل از خودخواهی، تکبر، وابستگی و ترس لبریز باشد، حقیقت جایی برای نشستن پیدا نمی کند. برای همین در این جهان کم شدن من آغاز زیاد شدن جان است. بعد ناگهان اعترافی می کند که شاید داستان زندگی همه ما باشد. به سالها برو بودم من از عدم هستی، عدم به نظر آن جمله راز من برو بود. تمام عمر مشغول ساختن خودمان هستیم. نام می سازیم، اعتبار جمع می کنیم، مدرک می گیریم، خانه می خریم. دیگران را قانع می کنیم که آدم مهمی هستیم. اما کافی است یک اتفاق بزرگ رخ دهد. یک بیماری، یک شکست، یک عشق یا حتی یک لحظه بیداری تا بفهمیم آنچه سالها ساخته بودیم همه حقیقت ما نبود. مولوی نمیگوید این چیزها بی ارزشند. میگوید اگر هویتت را بر آنها بنا کنی، با رفتنشان خودت هم فرو میریزی. بعد از این فرو ریختن آزادی آغاز می شود. رهد ز خویش و ز پیش و ز جان مرگ اندیش، رهد ز خوف و رجا و رهد ز باد و ز بود. اما کسی که فهمیده حقیقت وجودش بزرگتر از این تعلقات است، دیگر اسیر آنها نمی ماند. نه گذشته او را در بند نگه می دارد، نه آینده. او در لحظه زندگی می کند، جایی که عشق جای ترس را می گیرد. و بعد مولوی تصویری خلق می کند که تمام غرور انسان را در هم می شکند. که وجود چو کاه است پیش باد عدم، کدام کوه که او را عدم چو که نرو بود. ما گاهی خودمان را بسیار بزرگ می بینیم،
به قدرتمان میبالیم، به دانسته هایمان، به جایگاهمان. اما مولوی میگوید حتی کوه نیز در برابر حقیقت چون کاهی سبک است. این سخن برای کوچک کردن انسان نیست، برای بزرگ کردن حقیقت است. زیرا هرچه حقیقت را بزرگتر ببینی، خودت نیز آزادتر میشوی. و سرانجام مولوی به جایی میرسد که دیگر زبان از بیان باز میماند. وجود چیست و عدم چیست؟ انگار میخواهد بگوید تمام این واژه‌ها فقط نشانه اند. وجود، عدم، بودن، نبودن، همه اینها انگشت هایی هستند که به ماه اشاره می کنند. اما هیچ کس نباید انگشت را با ماه اشتباه بگیرد. شاید راز این غزل همین باشد. ما معمولا فکر می کنیم که زندگی یعنی بیشتر جمع کردن، اما مولوی آرام در گوشمان زمزمه می کند شاید زندگی بیشتر رها کردن باشد. شاید آنچه از آن می ترسی پایان تو نباشد، آغاز تو باشد. و شاید عدم آنگونه که مولوی می گوید تاریک نیست، بلکه نوری است که تنها پس از خاموش شدن چراغ من دیده می شود. شاید راز این غزل تنها در واژه‌های مولوی نباشد. شاید در تجربه‌ای باشد که هر کدام از ما باید روزی آن را زندگی کنیم. اگر این روایت شما را به فکر فرو برد، خوشحال می‌شوم دیدگاهتان را در بخش نظرات با من و دیگران به اشتراک بگذارید. و اگر به چنین مطالبی علاقه‌مند هستید، با دنبال کردن این کانال در سفر به دنیای مولوی و دیگر بزرگان همراه من باشید. تا ویدئوی بعد در جستجوی حقیقت همراه هم خواهیم بود. روز و روزگارتان خوب و خوش. خدا نگهدار.